ناسا تونسته با ثبت طول موج‌های امواج الکترومغناطیس در فضا و تبدیل اونها به صوت قابل شنیدن در محدوده شنوایی انسان، صدای بعضی از سحابی‌ها و سیارات رو ضبط کنه. بین این سحابی‌ها سحابی هلیکس که به چشم خدا معروفه، صدای فوق‌العاده عجیب و وحشتناکی داره. بریم با هم صداشو بشنویم.